عصر جنگ‌های صلیبی، کلیساهای گاتیک و صومعه‌های رومانسک شاید اولین چیزایی باشن که وقتی به قرون وسطا فکر می‌کنیم به ذهنمون میان. جنگایی که اروپایی‌ها برای پس گرفتن اورشلیم انجام دادن یا حتی شیوع طاعون، همه اینا بخشی از تصویری هن که ما از اون دوران داریم. اما موسیقی چی؟ مثلا اگه شما به عنوان یه موسیقیدان توی قرون وسطا زندگی می‌کردین، چه جایگاهی داشتین تو اون جامعه؟ معنی نوآوری تو موسیقی اون موقع چی بوده براتون؟ الان شاید کلی ایده تو ذهنتون داشته باشین، ولی ما داریم میگیم قرون وسطا دیگه، یعنی نوآوری کردن اون موقع چی جوری بوده؟ اصلا چه گونه های موسیقی وجود داشته؟ برای اینکه بتونیم جواب این سوالا رو پیدا کنیم و تصویر بهتری داشته باشیم، اول باید ببینیم اصلا تو قرون وسطا چی داشته بین آدما میگذشته. جامعه قرون وسطا به شدت طبقاتی بوده و مردم بر اساس جایگاهشون متمایز می شدن که 3 طبقه اصلی هم وجود داشته: اشراف، روحانیون و دهقانان. اشراف خب همونطوری که احتمالاً خودتون هم میدونین توی قلعه های مستحکم زندگی میکردن و وقتشون رو با شکار و خوشگذرانی میگذروندن. موقع جنگ هم که مردا بیرون می اومدن، زناشون اداره مملکت رو به دست میگرفتن. ولی دهقانا که بیشتر جمعیت رو تشکیل میدادن توی کلبه‌های تک اتاقه زندگی میکردن و روزمره سختشون رو عمدتاً با همون کشاورزی و کارهای روزانه میگذروندن. همه اینا ولی قدرت و نفوذ کلیسای کاتولیک رو حس میکردن. یعنی اون موقع برای اکثر مردم همین ایمان و باور مذهبیشون بوده که مهم بوده و علاوه بر این هم آموزش تقریباً به طور کلی در اختیار همین راهبان صومعه ها بوده و باقی مردم، حتی بخش بزرگی از اشراف هم بی سواد بودن یا سواد خیلی کمی داشتن. پس با چنین نفوذ و حاکمیتی که داریم ازش حرف میزنیم، از نفوذ کلیسا، عجیب نیست که بگیم تا قرنها فقط موسیقی مذهبی بوده که نوت نویسی میشده. اغلب موسیقیدانای برجسته اون موقع هم یا خودشون کشیش بودن یا در خدمت کلیسا بودن. گرچه که سازهای متنوعی وجود داشته توی اون دوران، اما در کل موسیقی آوازی رایج‌تر از موسیقی سازی بوده و اصلا یکی از مهمترین فعالیت‌های کلیسا هم محسوب می‌شده این قضیه. نه اینکه کلاً ساز استفاده نشه، ولی تو کلیسا به علت کاربرد سابق ساز در مناسک به قول خودشون کافرانه، اوایل خیلی روی خوشی بهش نشون نمیدادن و از حدود سال 1000 میلادی به بعده که ما به طور فزاینده مثلا استفاده از ارگ یا ناقوت رو توی کلیسا میبینیم. این موضوع حتی اون موقع هم خیلی مخالف داشته و اینجوری نیست که مثلا خیلی راحت پذیرفته باشن ورود سازو به کلیسا، ولی خب به هر حال اطلاعاتی که ما امروز درباره موسیقی قرون وسطا داریم نسبتاً ناچیزه. مثلا سازهای انگشت شماری به جا موندن و توی دست‌نوشته‌های موسیقی اون دوره اشاره مثلا به تمپو یا اسم سازا نشده، ولی از یه سری تصویرسازی‌ها و نوشته‌های توصیفی اون دوره میشه متوجه این همراهی آوازخونا و نوازنده با هم دیگه شد، اما مثلا جزئیات یا نحوه دقیق اجراش در دست نیست. سرود گرگوریایی یا گرگورین چنت به شدت توی موضوع قرون وسطا مهمه. چرا؟ دلیلش اینه که این سرود موسیقی رسمی کلیسای کاتولیک روم بوده. این سرودها در واقع مجموعه‌ای از متون مقدس به زبان لاتین که بدون ساز اجرا می شدن و هدفشون هم در واقع تقویت اون حس معنوی و فضای مراسمات مذهبی بوده. ریتم دقیق ملودی ها رو ما نمیدونیم چون دقیق نوت نویسی نشدن، ولی میشه اینطوری توصیفش کرد که نشانی از فردیت درش دیده نمیشه و حالتی آروم و قدسی رو القا میکنه که صدای رسای کلیساست و عنوانش رو هم از پاپ گرگوری اول یا گرگوری کبیر گرفته که توی دوره زمامداریش میاد و آیینای عبادتی کلیسای کاتولیک رو از نو مینویسه. خیلی ها خلق این سرودها رو هم به خود این شخص نسبت میدن، ولی بیشتر شبیه افسانه است، چون ما الان میدونیم که مثلا این سرودها طی چند قرن و توسط افراد مختلف نوشته شدن، افراد گروه‌های مختلف نوشته شدن و
آره اولین سرودا به صورت شفاهی حفظ می شده، ولی وقتی تعدادشون زیاد میشه برای اطمینان از یک دست بودنشون کلیسا میاد و شروع به نوت نویسی اینا میکنه که شکل نشونه های مربعی بوده که نومز بهش میگن اگه درست یادم بیاد. قدیمی ترین نسخه های خطیش هم که به جا مونده مربوط به قرن نهمه و من خودم وقتی داشتم سرچ میکردم و مثلا این نسخه قدیمی رو نگاه میکردم خیلی واسم جالب بود که در عین حال عجیب بودن ولی قابل فهمم بودن. یعنی برای شخصی مثل من که مثلا اطلاعات بیسیک خوندن نوتو داره ساختار تقریبا قابل فهمه ولی در کل یه مقدار عجیبه. یه سری ویدیو هم من تو یوتیوب دیدم که مثلا آموزش میدن خوندن این نسخه قدیمی رو، ولی اینکه واقعا چقدر کاربردی ان رو نمیدونم. شاید هم تو ویدیوهای بعدی بررسیش کردیم، پس سابسکرایب داشته باشین که از دست ندین ویدیوها رو. و دیگه چی میدونیم از موسیقی قرون وسطا؟ اینکه راهبا و راهبه های قرون وسطا چندین ساعت از روزشون رو به خوندن این سرودا اختصاص میدادن که دو نوع اصلی هم داشته، مس و آفیس، که جفتش همونطوری که گفتم به زبان لاتین بوده. شامل 8 نوبت، آفیس شامل 8 نوبت در طول روز بوده که اولینش قبل از طلوع آفتاب و آخرینش هم موقع غروب آفتاب بوده و بیشتر برای نیایش‌های روزمره استفاده می‌شده، نیایش‌های روزانه. و مس هم مهمترین قسمت این نیایش‌های روزانه بوده که در واقع توش شام آخر مسیح رو به صورت نمادین بازسازی می‌کردن. یه سری از این متنا در مس‌ها ثابت بوده و یه سری دیگه‌شون هم فقط برای عیدای خاص بودن، مثل کریسمس یا عید پاک. من برای اولین بار میخوام تو این ویدیو یه کاری انجام بدم، چون بالاخره اینجا داریم راجع به موسیقی صحبت میکنیم و من فکر میکنم کلمه ها شاید نتونن واقعا به اون خوبی بعضی وقتا مفهوم منتقل کنن. پس گفتم بیام جزئیات 2 تا قطعه رو با هم بررسی کنیم و اینجوری شاید ارتباط بهتری بگیریم مثلا با موسیقی اون دوره. اولین قطعه آلالویا یکی از سرودهای پرریزکاری و شاد گرگوریاییه که برای بخشی از مس عید تجلی یا اپیفانی اگه درست تلفظش کنم سروده شده و واژه آلالویا در واقع برگرفته از یه واژه عبریه به معنی ستایش بر خدا یا خدا رو شکر، همچین چیزه و یک فرم ABA داره، یعنی ملودی آغازش بعد از بخش میانی که یه بخشی از انجیله دوباره تکرار میشه و لینکش هم قرار میدم جداگونه تو دیسکریپشن که اگه خواستین بتونین گوش بدین. خب همونطوری که خودتون هم دارین میشنوین قطعه داره با تکخوانی شروع میشه و بدون سازه همونطوری که گفتیم و بعد همسرایان رو داشتیم که تکرار کردن همون ملودی رو و اینجا بخش بیه یا همون بخش میانی که دوباره یه تکخوانیه و همون بخشی از انجیل که گفتم رو به زبان لاتین داره میخونه. من معنیش رو هم داشتم که بتونم بهتون بگم چه معنی داره دقیقا چیزی که داره میگه. معنیش میشه ستاره بشارت دهنده او را در شرق دیده ایم و با پیشکش های آمده ایم تا بستاییم سرور را. خیلی مذهبیه دیگه مشخصا. و بعد دوباره داریم همون تکرار بخش A رو میشنویم با همسرایان. به اینم یه اشاره بکنم بد نیست که این حالت روحانی که شما دارین میشنوین توی نوع سرودها به خاطر استفاده از گام‌ها و مودهای کلیسایی یا چرچ مودز که خب برای کسایی که موسیقی کار میکنن مفهوم آشناییه، ولی من سعی میکنم تو ویدیوهای تکمیلی همه اینا رو با جزئیات بیشتر شرح بدم چون خیلی مبحث طولانیه. برای قطعه دومم ما ای جانشینان رو داریم، اثر هیلدگارد فنبینگن یا فونبینگن، اگه سرچ کنم اسمشو نمیخوام اشتباه تلفظش کنم. آره اینجا هیلدگارد بینگن زده، ون بینگن مثل ونگوگ.
آره قطعه جانشینان رو داریم، اثر هیلدگارد ون بینگن، که خود قطعه از نمونه‌های پر احساس سرود گریگوریاییه و خود این شخص هم اولین زن آهنگسازیه که آثار زیادی ازش تو همین زمینه آوازهای مذهبی موجوده. به جز موسیقی حتی تو زمینه‌های امور سیاسی هم این زن حضور فعالی داشته و حتی رسالاتی تو زمینه الهیات و علوم پزشکی هم ازش موجوده. ولی خب ما اینجا یه قطعه موسیقی ازش داریم که تو نسخه خطی به صورت تک خط ملودیک و بدون همراهی ساز نوشته شده. خب من ویدیو رو همینجا میبندم. قرون وسطی قاعدتا خیلی طولانی تر از این چیزی که توضیح دادیم، بحث موسیقی درش، و من سعی میکنم حتما ویدیو در تکمیل این ویدیو درست کنم بازم. و من فکر میکنم با توضیحاتی که تو این ویدیو دادیم الان دیگه خودتون به خوبی میتونید این قطعه رو تحلیل کنید. ممنون که تا آخر ویدیو همراه من بودین. من کیانم، اینجا کازلب. مرسی.